درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدراموی گرامی هستم با 54مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان و 10مین برنامه از داستان سیاوش. میریم پیش پدراموی. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر فرزندان پاکسرشت ایران بوم، پسران و دختران خوب اشو زرتشت ورجابند، نوادگان نیک نهاد کوروش بزرگ و پرورش یافتگان در دبستان پیر شاهنامه گوی طوس فردوسی بزرگ، و با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با سپاس بیکران از سرپرستی و کارگزاران تلویزیون گردآفرید برای پخش و بازپخش این رشته برنامه‌ها. در نشست پیشین تا بدانجا خواندیم که کیکاووس در پاسخ نامه شادی بخش سیاوش نوشت: سپه بردی و جنگ را خواستی، که بخت و هنر داری و راستی. همی از لبت شیر بوید هنوز، که زد بر کمان تو از جنگ توز. همیشه هنرمند بادا تنت، رسیده به کام دل روشنت. واژه هنر را در شاهنامه هم بررسیدیم. اکنون می‌پردازیم به دنباله داستان. از آن پس که پیروز گشتی به جنگ، به کار اندرون کرد باید درنگ. نباید پراکنده کردن سپاه، بپیمای راه و بیارای گاه. اینها اندرز ها است که فردوسی به فرماندهان سپاه میدهد در همیشه تاریخ. تنها نامه کیکاووس به سیاوش نیست. ببینید چه خردمندانه است. نباید پراکنده کردن سپاه، بپیمای راه و بیارای گاه. که آن ترک بد پیشه و ریمن است، که هم بد نژاد است و هم بدتر است. باید بسیار بسیار هوشیار باشی، چرا که آن ترک، آماج از ترک همون افراسیاب است، بد پیشه و ریمن است. ریمن یعنی چرکین، اندیشه های چرکین مانند سید علی خامنه‌ای. که هم بد نژاد است و هم بدتن است. خب از آنجا که افراسیاب در اینجا ترک نامیده می شود، ناگزیر باید نگاهی به این لغزش بزرگ تاریخی داشته باشیم. بسیار بسیار بایستی می دارم که شما جوانان خوب میهنم بدانید که افراسیاب ترک نبود. تورانیان هم ترک نبودند و نیستند. تورانیان از نژاد ایرانیان. توران در اوستا تورا به چم دلیر و پهلوان نام سرزمینی است فراتر از آمودریا یا رود جیهون در شمال خاوری ایران. و تورانیان در اوستا تویریا نام مردمی است که در آن سرزمین میزیستند. جای هیچ چون و چرا برای هیچ پژوهشگری نیست که تورانیان با ایرانیان بنیاد یگانه به خویشاوندی تباری و نژادی داشتند. نام بسیاری از فرمانروایان و نامداران آن سرزمین مانند افراسیاب، اقلیدس، گرسیوس، پسران خاندان ویسه، ارجاسپ و بسیاری دیگران و نام تبارها و خاندانهای آن مانند دانو، خیون، فریان، ویسه و نیز جاها و کوهها و رودهای آن سرزمین در بخشهای گوناگون اوستا از اینها سخن به میان آمده است. در اوستا سخن از تبارهای ایریا، تویریا و سایریما یعنی ایرانی، تورانی و سلمی در میان است که در شاهنامه به ریخت ایرج و تور و سلم پسران فریدون در آمده و سوی پدر یعنی از سوی فریدون هر یک به فرمانروایی این سه سرزمین یعنی ایران و توران و اروپا گمارده میشد. سایریما در پهلوی به ریخت سرم در آمد و در پارسی سلم
شده است. برابر داده های زبانشناسی، سین در واژه سلم می تواند جای خود را به ه بدهد، همان گونه که خروس می تواند خروح و آماس می تواند آماه بشود. سلم ریختار دگرگون شده روم یا همین روم است که در پارسی دری و در ایران برای سراسر اروپا به کار می‌رفت. پس اروپایی ها هم با ایرانیان از یک تبار. درگیری ها و جنگ های خونین و دیرپا میان ایرانیان و تورانیان که بخش بزرگی از رزمنامه ایرانیان را در بر گرفته، ریشه در کشمکش های روزگاران کهن پیشا تاریخ و نخستین چرخه زیست این تبارها دارد. در گرامینامه اوستا بسیاری از تورانیان دیو پرست و دژدین و گناهکار و تبهکار و ویرانگر و اهریمنی خوانده شدند، ولی گهگاه به نام و ستایش برخی از نامداران یا خاندانهای آن مرز و بوم نیز برمیخوریم که اشون و پارسا خوانده شدند و با آنان درود فرستاده شده است. از آن میان در فروردینیش که فروشی های مردان و زنان اشون توران در کنار فروشی های دیگر تبارها ستوده می شود. همچنین از نامدارانی مانند اقریرس و یوئیشت و نیکی و ستایش یاد می شود، تا آنجا که اقریرس برادر نیکسرشت افراسیاب در شمار ورجاوندان و جاودانگان در دین مزداپرستی در آمده است. ترک خوانده شدن تورانیان و ترکستان نامیده شدن سرزمین توران که در بنمایه های پارسی و عربی راه یافته، همیهنان هم برآیند یک لغزش بزرگ تاریخی است که در پی کوچ ترک تبارهای آسیای میانه به سرزمین باستانی توران از روزگار اشکانیان به این سو پیش آمده است. شوربختانه دنبالی این لغزش تا به شاهنامه نیز رسیده است. با این نگاه اگرچه تورانیان در شاهنامه ترک گفته شدند، ولی ما فرزندان ایران باید بدانیم که تورانیان ترک نیستند، پس تبار از خاندان ایرانی‌اند. مکن هیچ بر جنگ جستن شتاب، به جنگ تو آید خود افراسیاب. گر ایدون که زین روی آمو کشد، همی دام خویش در خون کشد. میگوید نیازی نیست که تو بروی به آن سوی آمو دریا، همانجا بمان. او خود اگر آمد به سوی تو، اگر در راز ماوری شتاب بورزی و بر سرزمینی که میهن اوست یورش ببری، تو را در هم خواهد شکست. ولی اگر شکیبایی پیشه کنی، او خود به نبرد با تو خواهد آمد و هنگامی که از آن سوی آمو دریا که سرزمین زیر فرمان اوست به این سوی آمو دریا که خاک ایران زمین است سپاه کشد، به دست خود دامن خود را به خون خواهد کشید. به این سخن بسیار درست است. در روزگار نوجوانی من داستان نویس بسیار خوشپردازی به نام محمد حجازی بود که داستانهای بسیار شیرین می نوشت. در یکی از نوشتارهای خود به چگونگی نبرد گاوها در یکی از روستاهای دماوند پرداخته بود. در این روستا گاوهای رزمنده را بر فراز تپه‌ای به نبرد با یکدیگر وامی داشتند. یکی از گاوها با آنکه پیکری نیرومندتر از دیگر گاوها نداشت، همه دیگر گاوهای رزمنده را از میدان به در می‌کرد. محمد حجازی که چندی مهمان آن روستا بود، کنجکاو می شود تا انگیزه پیروزی این گاو را بداند. پس از اندکی پژوهش به زودی در می‌یابد که دارنده این گاو 10 روز جلوتر از روز نبرد گاو خود را در جایی که مبارزه انجام خواهد گرفت می‌بندد و خوراک و نوشاک او را در همانجا به او می‌دهد. در روز مبارزه
این گاو که تنها 10 شبانه روز در آن جایگاه زیسته بود، آن میدان و آن زمین را میهن و زیستگاه خود میدانست و با نیرویی بسیار برتر بر هماورد خود که هیچ دلبستگی ویژه به آن زمین نداشت چیره می‌کردید. کیکاووس هم این ساحش زیستمندان از آن میان مردمان را می‌داند. از این روز که سیاوش را اندرز می‌دهد مکن هیچ بر جنگ جستن شتاب، به جنگ تو آید خود افراسیاب. گریدون که زین روی آمو کشد، یعنی به این سوی آمو دریا بیاید، همی دامن خیش در خون کشد. نهاد از بر نامه بر مهر خیش، همانگه فرستاده را خواند پیش. بدو داد و فرمود تا گشت باز، همی تاخت اندر نشیب و فراز. فرستاده نزد سیاوش رسید، چون نامه شاه ایران بدید، زمین را ببوسید و دل شاد کرد، زبند غمان پس دل آزاد کرد. نگه داشت بیدار فرمان او، یعنی فرمان را به جای آورد، نپیچید دل را ز پیمان او. سیاوش فرمان پدر را خردمندانه میداند و به کار میبرد. از آن سو چو گر سیوس شوخ مرد، شوخ یعنی چرکین، بدسرشت، بیامد بر شاه توران چو گرد. بگفت آن سخنهای ناپاک و تلخ، که آمد سپهبد سیاوش به بلخ. سپهکش چو رستم، سپه بیکران، بسی نامداران و جنگاوران. ز هر یک ز ما بود 50 بیش، یعنی از هر یک از ما 50 تن بیشتر از ما بودن. سرافراز با گرزی گاومیش، این گرزی گاومیش همان گرز فریدون یا ساخته شده با همان ایده فریدونی است. پیاده به کردار آتش بودند، یعنی پیادگانشان به کردار آتش بودند. سپردار با تیر و ترکش بودند. اینها رو گزارش میکند به افراسیاب. نپرد به کردار ایشان عقاب، یکی را سر اندر نیاید به خواب. ببینید این که میگوید نپرد به کردار ایشان عقاب، یکی را سر اندر نیاید به خواب، نکته است بسیار شایان ژرفنگری. دوست و دشمن از نویسندگان یونانی تا نویسندگان و کارنامه نویسان رومی و ایرانی، هر یک بگونه ای از تیزرفتاری ایرانیان در میدانهای جنگ و جهش و جنبش تند و تیز آنها گزارش‌های بسیار فراخ‌دامن نوشتند. یکی از شیوه‌های رزمی سبکزینه در روزگار اشکانی جنگ و گریز بود که پیشینه‌ای به درازای تاریخ ایران دارد. جنگ و گریز، یورش ببر و سپس بگریز، دوباره یورش ببر باز بگریز. هنگامی که دشمن فشار را بر آنان بیشتر می‌کرد، در شاخه‌های جدا جدا هر یک به سویی می‌گریختند و بدین شیوه بر گستری میدان جنگ می‌افزودند. این گریز ساختگی دشمن را فریب می‌داد و به پیگرد آنان برمی‌انگیخت. سپاه دشمن آرایش بایسته خود را از دست می‌داد و پراکنده می‌شد. سوارکاران اشکانی در این هنگام از پس شانه خود همچنان تازان دشمن را زیر تیربار می‌گرفتند و با یک یورش ناگهانی او را از پای در می‌آوردند. یکی دیگر از انگیزه‌های پیروزی ایرانیان این بود که برد کمان‌های ایرانی بسیار بیشتر از برد کمان دیگران بود. از این رو در آن هنگامه گریز تیر دشمنان به آنها نمی رسید، ولی تیر آنها به دشمن می رسید. این برتری ایرانیان هراسی مرگبار در دل دشمنان پدید می آورد و پیشا پیش مایه سستی و ناتوانی آنها می شد. از پایی که ایرانیان برای رزم پرورش می دادن،
از بهترین اسب‌های زمان خود و مایه رشک دیگران بودند. این اسب‌ها به گونه‌ای پرورش می‌یافتند که بتوانند بی کمترین سستی ساز و برگ سنگین رزمندگان را جابجا کنند. در برخی از نسخه ها به جای نپرد به کردار ایشان عقاب، یکی را سراندر نیاید به خواب آوردند نپرید بر گرد ایشان عقاب، یکی را سراندر نیامد به خواب. اگر این رج را بپذیریم سخن از بیخوبون دگرگونه می شود. ببینید، نپرید بر گرد ایشان عقاب یعنی کسی از آنها کشته نشد و بر زمین نیفتاد تا پرندگان گوشتخوار بر گرد پیکرش بگردند. یکی را سراندر نیامد به خواب یعنی کسی از آنها کشته نشد و به خواب همیشگی فرو نرفت. این نشان برتری سپاه ایران و شکست و فروپاشی سپاه توران است. 3 روز و 3 شب بود همزین نشان، غمی شد سر و اسب و گردن کشان. از ایشان کسی را که خواب آمدی، ز جنگ دلیران شتاب آمدی، بخفتی و آسوده برخاستی، ز نو باز جنگی بیاراستی. رزمندگان ایرانی می توانستند آسوده بخوابند تا نیروی از دست رفته را باز یابند و دوباره به آوردگاه بشتابند. این خود نیز نشان دیگری از آرامش روانی رزمندگان ایرانی در آوردگاه با دشمنان میهن است. این چنین آرامش روانی در میدان رزم افراسیاب را دچار خشمی خونین درفت می‌سازد. برآشفت چون آتش افراسیاب، بپیچید از جای آرام و خواب. به گرچیوز اندر چنان بنگرید، که گفتی میانش بخواهد برید. یکی بانگ برزد براندش ز پیش، توانا نبود او بران خشم خویش. بفرمود که از نامداران 1000 بخوانند و از بزم سازند کار. سراسر همه دشت آذین نهند، به سوخت اندر آرایش چین نهند. ببینید، میخواهد با آراستن بزم در کشور و آذین بندی در بازارها از سنگینی بار نگرانی تورانیان از پیایند این لشکرکشی ایرانیان بکاهد. میگوید بزم بسازید. بدینسان به شادی گذر کرد روز، چو از چشم شد مهر گیتی فروز. به خواب و به آسایش آمد شتاب، از آن پس برآسود بر جای خواب. در انجام هنگام خواب رسید و به خواب رفت. چو یک پاس بگذشت از تیره شب، چنان چون کسی کو بلرزد ز تب. خروشی برآمد ز افراسیاب، بلرزید بر جای آرام و خواب. فکند از سر تخت خود را به خاک، برآمد به جانش آتش سهمناک. پرستندگان تیز برخاستند، به هر سو یکی قلقل آراستند. قلقل یعنی بانگ و فریاد و شور و شتاب. سر و صدای بسیار در میان پیشکاران و نگهبانان شاه در همه جا برخاست. پرستندگان آسیم سر خود را به خوابگاه افراسیاب میرسانند. گرسیوز برادر افراسیاب نیست که از پریشانی شباهنگام افراسیاب آگاهی یافته است، خود را به خوابگاه شاه میرساند و انگیزه این خروش هراسانگیز را از او جویا می شود. چو آمد به گرسیوز این آگهی، که شد تیره آیین شاهنشهی. خب چرا تیره شد آیین شاهنشهی؟ اگر چه شد؟ برای اینکه آیین شاهنشهی نه این است که شهریار شباهنگام این گونه آسیم سر از خواب بجهد
و دیوانه‌وار خروش برکشد. این کار فرازنده شهریار نیست. چنین است که میگوید تیره شد آیین شاهنشهی. به تیزی بیامد به نزدیک شاه. در شیوه برادر افراسیاب به تیزی بیامد به نزدیک شاه، ورا دید خفته بر آن خاک راه. افتاده است به خاک. ببینید این گونه بخاری خفتن بر خاک راه نشان دیگری از تباهی آیین شاهنشهی است و فروپاشی شکوه و بزرگی و فرمانروایی او. به بر در گرفتش، بپرسید از او، یعنی او را در آغوش گرفت که این داستانها با برادر بگو. در آیین شاهنشهی هیچ کس آن پایگاه ندارد که شاهنشاه را در آغوش بگیرد. این شاهنشاه است که زیر دستان را می نوازد و اگر بخواهد می تواند کسی را در بر گیرد. در اینجا اینکه گرسیوز افراسیاب را در بر می گیرد نشان درماندگی و فروماندگی و بیچارگی افراسیاب است که هر برنامی را سزاوار است به جز شاهنشاه. پس از چندی اندک آرامشی دست می دهد. لرزان همانند شاخ درخت بید به گرسیوز می گوید چون این داد پاسخ که پرسش مکن، مگوی این زمان هیچ با من سخن. بمان تا خرد باز یابم یکی. از پیش من نرو، بمان تا خرد باز یابم یکی. بگیر و سختم بدار اندکی. مرا در آغوش خود بفشار. نه تنها از پایگاه والای شاهنشهی فرو غلتیده، بلکه چنان در هم شکسته و پریشان روزگار و خرد گم کرده است که از کسی که همین چند ساعت پیش او را با خشم و خواری از پیشگاه خود رانده بود به زاری می‌خواهد که کودکوار در آغوشش گیرد و بر سینه بفشارد تا شاید بتواند تکه پاره‌های خرد از دست رفته را بازشوید. چون این خواب هراسناکی را در داستان ضحاک هم به یاد داریم که 40 سال پیش از تباه شدن روزگار ضحاک به دست فریدون بر او چیره گشت، بر ضحاک. از آنجا که این گونه خوابها در شاهنامه از ارزش بسیار زیادی برخوردارند، آن خواب را یک بار دیگر در همین جا با هم نگاه کنیم و نکته‌های همانند را با هم بسنجیم. روزگار ضحاک 40 سال پیش از زاده شدن فریدون. چو از روزگارش 40 سال ماند، نگر تا به سربرش یزدان چراند. در ایوان شاهی شبی دیریاز، به خواب اندرون بود با ارنواز. چنان دید که از کاخ شاهنشهان، 3 جنگی پدید آمدی ناگهان. 2 مهتر یکی کهتر اندر میان، به بالای سرو و به فر کیان. کمر بستن و رفتن شاهوار، به چنگ اندرون گرزه گاوسار. دمان پیش ضحاک رفتی به جنگ، زدی بر سرش گرزه گاورنگ. یکایک همان گرد کهتر بسال، کشیدی ز سر تا به پایش دوال. بدان زه 2 دستش ببستی چو سنگ، نهادی به گردن برش پالهنگ. بدان خواری و زاری و گرم و درد، پراکنده بر تارکش خاک و گرد. همی تاختی تا دماوند کوه، کشان و دوان از پس اندر گروه. بپیچید ضحاک بیدادگر، بدریدش از هول گفتی جگر. یکی بانگ برزد به خواب اندرون، که لرزان شد آن خانه 100 ستون. بجستند خورشید رویان ز جای. خب از آن خواب هراسناک ضحاک زمان بسیار زیادی گذشته است، تا روزگار افراسیاب.
ولی سامان و هنجار آفرینش دگرگون نگشته است. ما در روزگار ضحاک درگیر نبرد کیهانی نیکوبد بودیم و هم در روزگار کیکاووس و افراسیاب که اگرچه در روی یکدیگر، ولی هر دو روی یک سکند در برابر سیاوش. آنکه خواب می آفریند و در خواب به بدکاران هشدار می دهد همان است که در روزگار ضحاک بود، در روزگار افراسیاب هم بود. هیچ شک ندارم همیهنانم که امروز هم بارها و بارها به خواب سیدعلی ضحاک سرشت افراسیاب تبار هم آمده و او را از انجام این همه زشتکاری و پتیارگی زنهار داده است. ولی چه می شود کرد که دیوزادگان اهرمنخو ایمانند خامنه ای گوشی برای دهان پاکان نیستند. زمانی برآمد چو آمد به هوش، زمان بسیار برد تا اینکه هوش خود را باز یافت. جهان دید با ناله و با خروش، به دستان چراغی برآمد به تخت، همی بود لرزان چو شاخ درخت. بپرسید در سیوز نامجوی که بگشای لب این شگفتی بگوی. چنین گفت پرمایه افراسیاب که هرگز کسی این نبیند به خواب. چنان چون شب تیره من دیدم، ز پیر و جوان نیز نشیدم. بیابان پر از مار دیدم به خواب، زمین پر ز گرد آسمان پر عقاب. آسمان پر عقاب نشان پیکرهای بیجان بسیار بر زمین افتاده در میدان جنگ است و عقابها تا کرکسها میآیند برای خوردن لاشها. زمین خشک شخی که گفتی سپر، بدو تا جهان بود ننمود چهر. شخ یعنی کوه. در این خواب هراسناک زمین زیر پای خود را چنان کوه خشک بی بهره از گیاه می‌بیند که انگاری از آغاز آفرینش تا کنون باران بر او نباریده باشد. سراپرده من زده بر کران، به گردش سپاهی ز گنداوران. یکی باد برخاستی پر ز گرد، درفش مرا سرنگونسار کرد. در آن روزگار هر رزمنده یا هر سردار سپاه درفشی ویژه خود داشت. درفش افراسیاب سیاه رنگ بود که با سیاهی بینش و منش و اندیشی او همخوانی و هماوایی داشت. درفشش سیاه است و خفتان سیاه، از آهن ساعد، از آهن کلاه. بیاد داشته باشیم که درفش محمد هم سیاه بود. سیاهی در بسیاری از درفش‌های وابسته به جنبش‌های اسلامی مانند داعش در همین راستای همین اندیشه. برفتی ز هر سو یکی رود خون، اینها رو در خواب دیدم. باید در خواب دیدم. برفتی ز هر سو یکی رود خون، سراپرده و خرگه هم شد نگون. سراپرده و خرگه یعنی اون چادر پادشاهی، همه اینها سرنگون شد. از این لشکر من فزون از شمار، بریده سران و تن افکنده خار. سپاهی از ایران چو باد دمان، چه نیزه به دست و چه تیر و کمان. همه نیزه هاشون سر آورده بار، از آن هر سواری سری در کنار. بر تخت من تاختندی سوار، سیه پوش و نیزه وران 100,000. برانگیختندی ز جای نشست، یعنی مرا از جای نشست برانگیختند. همی تاختندی مرا بسته دست، دستان مرا بستند. همه را در خواب دیده است. نگه کردمی نیک هر سو بسی، ز پیوسته پیشم نبودی کسی. پیوسته یعنی خویشاوند. هرچه نگاه کردم در پیرامون خویشاوندی در کنار خود
ندیدم. همه دشمنان من بودن ایرانیان که پیرامون من مرا دست بسته و خار برداشتن. مرا پیش کاووس بردی دمان، یعنی مرا بردن پیش کاووس. یکی بادسر نامور پهلوان، بادسر یعنی مغرور، یک پهلوان مغرور بادسر مرا بست و برد. یکی تخت بودی سرش نزد ما، تخت پادشاهی ایران را دیده است. یکی تخت بودی سرش نزد ما، نشسته برو پور کاووس شاه، پسر کاووس شاه نشسته بود بر این تخت. 2 هفته نبودی ورا سال بیش. آقا 14 سال بیشتر نداشت، 2 هفته، 2 تا هفته. 2 هفته نبودی ورا سال بیش، چو دیدی مرا بسته در پیش خویش. این افراسیاب را دست کم نگیریم. افراسیاب هماورد رستم است، بسیاری از پهلوانان ایران را کشته است. اکنون در خواب می‌بیند که یک نوجوان 14 ساله پور کیکاووس او را دست بسته است، دستانش بسته است و او را به خواری میبرد به پیشگاه پادشاه ایران. دمیدی به کردار قرنده میغ، میانم بدو نیم کردی به تیغ. یعنی یک قرشی از خود برون داد این جوان 14 ساله و میانم بدو نیم کردی به تیغ. شمشیر زد مرا 2 پاره کرد. خروشیدمی من فراوان ز درد، مرا ناله و درد بیدار کرد. بدو گفت گر سیوس این خواب شاه، نباشد جز از کامه نیک خواب. دلداری میدن همه کام دل باشد و تاج و تخت، نگون گشته بر بدسگال تو بخت. بدسگال یعنی بداندیش تو. گزارنده خواب باید کسی، بهتر است که برویم سراغ خوابگزار، کسی که خواب گزارش میکند یا تعبیر خواب. گزارنده خواب باید کسی، که از این دانش اندازه دارد بسی. بخوانیم بیدار دل موبدان، یعنی خردمندان، اخترشناسان، از اخترشناسان و از بخردان، کسانی که از این دانش آگه بودند، کسانی که از دانش خوابگزاری آگاهی دارند. پراکنده بیا بر در شاه بودند، شدند انجمن بر در شهریار. رفتن همه رو گرد آوردن، خوابگزاران رو انجمن کردن، یعنی در کنار یکدیگر نشاندن. شدند انجمن بر در شهریار، بدان تا چرا کردشان خواستار. نمیدانستن چرا پادشاه اونها رو خواسته است. اکنون همه نشستن شش براه این که بدانند چرا کردشان خواستار. بخواند و سزاوار بنشاند پیش، سخن راند با هر یک از کم و بیش. چون این گفت با نامور موبدان، که ای پاک دل نیک پی بخردان. گر این خواب و گفتار من در جهان، ز کس بشنوم آشکار و نهان. یکی را نمانم سر و تن به هم، وگر زین سخن بر لب آرند دم. یعنی آنچه را که من به شما میگویم در همین جا باید پنهان بماند. اگر بشنوم که در جایی این سخن گفته شده است، همه شما رو میکشم. ببینید تا چه اندازه میخواهد رازداری کند. ببخشیدشان بیکران زر و سیم، بدان تا نباشد کسی زو به بیم. این کارش که هنوز هم خامنه‌ای ضحاک سرشت افراسیاب تبار هر شب و هر بامداد میکند. هر شب از این خوابهای هراسانگیز میبیند، پای مردان دیو را پیش پاهای خونالود خود مینشاند، هراس در دلشان میافکند که راز او با مردم در میان نگذارند و در برابر این رازداری دستشان را در اختلاس و چپاول دارش و دستنج مردم ایران باز میگذارد تا هرچه میخواهند بدزدند و ببرند و کشور را در ژرفای سیه روزگاری فرو بنشانند. افراسیاب جراثیم بسیار به خوابگزاران دربار میبخشد
تا خواب او را گزارش کند. با این همه هیچ یک از خوابگزاران را یارای لب گشودن نیست. سرانجام یکی از آنها ترسان و لرزان پا پیش می نهد. بترسید و از شاه زنهار خواست، پیمان می خواهد که این خواب را کی توان گفت راست. مگر می شود ما بگوییم؟ کسی را دلیری نیست. مگر شاه با بنده پیمان کند، زبان را به پاسخ گروگان کند، یعنی زبان بدهد، یعنی قول بدهد که از این در سخن هرچه داریم یاد، گشاییم بر شاه و یابیم داد. به زنهار دادن زبان داد شاه. زبان داد یعنی قول. ببینید چه اندازه زیباتر از قول داد. قول تازی است، عربی است. چرا ما با خود چنین میکنیم؟ ببینید چه زیباست. به زنهار دادن زبان داد شاه. شاه قول گفت که من زبان میدهم که با شما کاری نداشته باشم. به زنهار دادن زبان داد شاه، که از آن بد از ایشان نبیند گناه. خوابگزار از افراسیاب زنهار میخواهد که با شنیدن سخنان او خشم نگیرد و جانش را نیازارد. زبان آوری بود بسیار مغز، که جا برگشادی سخنهای نغز. زبان آور یعنی شیوا سخن، توانا در سخنوری. چون این گفت که ای پادشاه جهان، کنم آشکارا به تو بر نهان. به بیداری اکنون سپاهی گران، از ایران بیاید دلاور سران. تعبیر خواب تو چنین است. به بیداری اکنون، ببینید، به بیداری اکنون سپاهی گران، از ایران بیاید دلاور سران. یکی شاهزاده به پیش اندرون، جهان دیده با وی بسی رهنمون. کسان مانند رستم که بر اخترش بر کسی نیست شاه، کند بوم و بر را به ما بر تباه. اگر با سیاوش کند شاه جنگ، چو دیبه شود روی گیتی برنگ. دیبه حاشیه ابریشمی سرخ رنگ است. میگوید اگر تو بخواهید به جنگی، جز رنگ خون هیچ نخواهید. ز ترکان نماند کسی را به گاه، غمی گردد از جنگ او پادشاه. اگر او شود کشته بر دست شاه، اگر سیاوش به دست شما، به دست پادشاه، به دست افراسیاب شود کشته، به توران نماند سر و تاج و گاه. وای اگر که سیاوش کشته باشه، سراسر پرآشوب گردد زمین. ز بهر سیاوش به جنگ و به کین، بدانگاه یاد آیدت راستی، که ویران شود کشور از کاستی. جهاندار اگر مرغ گردد به پر، بر این چرخ گردون نیابد گذر. اگر مرغ بشوی، پر پرواز پیدا کنی، در کران تا کران زمین جایی برای فرود آمدن تو نخواهد. از دست ایرانیان راه گریز نخواهید داشت. جهاندار اگر مرغ گردد به پر، بر این چرخ گردون نیابد گذر. بر اینسان گذر کرد خواهد سپهر، گهی پر ز خشم و گهی پر ز مهر. این گزارش خوابی است که دیده است. غمی شد چو بشنید افراسیاب، نکرد ایچ بر جنگ جستن شتاب. خب دانست که باید اندکی لگام هوس‌های خود را نگه دارد. افراسیاب در می‌یابد که اگر به نبرد با این شاهزاده جوان، که هنوز بوی شیر آیدش از دهان برخیزد، سر و تاج و تخت خود را برباد خواهد. به گرسیوز آن رازها برگشاد. خب آنچه را که در دل دارد با گرسیوز برادر پسرشت خود در میان می‌گذارد.
نهفته سخنها همی کرد یاد، که گر من به جنگ سیاوش سپاه، نرانم نیاید کسی کینه خواه. خب اگر من نجنگم جنگی نخواهد، نه او کشته آید به جنگ و نه من، برآساید از درد و شور انجمن. انجمن یعنی مردم. نه کاووس خواهد ز من نیز کین، نه آشوب گیرد سراسر زمین. به جای جهان جستن و کارزار، مبادم به جز آشتی هیچ کار. به جای اینکه بروم برای جهانگیری و همه جهان را از آن خود کنم، بهتر است که بروم به سوی آشتی. مبادم به جز آشتی هیچ کار. کار دیگری نمی کنم جز آشتی. فرستم به نزدیک او سیم و زر، به جایی که رزمندگان بفرستم و با سپاهی رزماور به نبرد با او بروم، فرستم به نزدیک او، یعنی به نزدیک سیاوش، سیم و زر، همان تاج و تخت و فراوان گوهر. سپارم به ایرانیان سر به سر، نباشد بر این بوم ما را گذر. آقا ما بر زمین شما نخواهیم آمد. به سیاوش خواهیم گفت آقا زمین از آن شماست، این بخش از آن شماست، ما به زمین های شما پا نخواهیم گذاشت. این هم سیم و زر و ارمغان های بسیار که پیشکش میکنیم به این جوان. زمینی که بخشیده بودم ز پیش، از آن نیز کوته کنم دست خویش. مگر کین بلاها ز من بگذرد، که ترسم روانم فرو پژمرد. نه تنها شهرها و روستاها و زمینهایی را که از ایرانیان گرفتیم به سیاوش پس خواهم داد، بلکه سیم و زر بسیار هم به او خواهم بخشید تا دست از جنگ بردارد. چو چشم زمانه بدوزم به گنج، سزد گر سپهرم ندارد برنج. نخواهم زمانه جز آن کون بشت، چنان رست باید که گردون بکشت. ببینید با این سخنان که نشان از هراس مرگبار او میدهند، تن به سرنوشت میسپارد. و خنده دارتر این که خداشناس هم میشود. میگوید باید بگونه ای رویید و بالید که او کاشته است. بدین گونه میخواهد هم خود را آرامی بخشد و هم گناه زشتکاری های خود را به گردن سپهر و روزگار به سرنوشت بیندازد. چو بگذشت نیمی ز گردان سپهر، درخشنده خورشید بنمود چهر. این هنر نگارگری فردوسی در نشان دادن شب و روز ویژه خود اوست. ببینید به چه زیبایی گردش شبانه روز را نشان میدهد. چو بگذشت نیمی ز گردان سپهر، درخشنده خورشید بنمود چهر. بزرگان به درگاه شاه آمدند، پرستنده و با کلاه آمدند. پرستنده یعنی پیشکار، زاور یا چاکر و خدمتکار، و با کلاه یعنی دارنده جایگاه مهی. پس این چاکران همگی از بزرگان بودند. یکی انجمن ساخت از بخردان، هوشیوار و کارآزموده ردان. و دیشان چنین گفت که از روزگار، نبینم همی بر جز کارزار. تا کنون از روزگار هیچ بهره‌ای جز کارزار در میدان نبودم. بسی نامداران که بر دست من، تبه شد به جنگ اندران انجمن. بسا شارستان گشت بیمارستان، شارستان یعنی شهرستان. بسا بوستان نیز شد خارستان. بسی راغ کان رزمگاه من است، به هر سو نشان سپاه من است. ز بیدادی پادشاه جهان، همه نیکویی ها شود در نهان. در سرزمینی که پادشاه بیدادگر و ستم پیشه باشد، نیکویی ها همه پنهان و زشتی ها همه آشکار می شود. این سخن اگرچه افراسیاب میگوید ولی سخن فردوسی است.
نیکویی ها پنهان به زشتی ها آشکار می شود. هنر خوار شد جادویی ارجمند، نزاید به هنگام در دشت گور. در روزگاری که فرمانروای یک کشور خامنه ای می شود، نزاید به هنگام در دشت گور، شود بچه باز را دیده کور. در گستره بیداد فرمانروا هنجار آفرینش در هم می شود. گور خر به هنگام نمی زاید و بچه باز که باید شکار را از راه دور ببیند کور می شود. نگاه کنید به امروز ایران در سایه‌سار ننگین حکومت سید علی خامنه‌ای. ببرد ز پستان نخچیر شیر، شود آب در چشمه خیش قیر. شود در جهان چشمه آب خشک، ندارد به ناف درون بوی مشک. شگفت‌انگیز است فردوسی با این سخنان، انگاری که روزگار ما را گزارش می‌کند از زبان افراسیاب. ز کژی گریزان شود راستی، پدید آید از هر سویی کاستی. مرا سیر شد دل ز جنگ و بدی، همی جست خواهم ره ایزدی. تازه میخواهد برگردد به راه ایزدی. کنون دانش و داد یاد آوریم، به جای غم و رنج داد آوریم. البته این سخن باز هم سخنان فردوسی است. ببینید چه اندرزی میدهد به ما. کنون دانش و داد یاد آوریم، این را به ریشخند نگیریم در اینجا که افراسیاب گفته است. اگر این سخن را از دهان خوشبوی فردوسی بشنویم دگرگونه خواهیم شنید. کنون دانش و داد یاد آوریم، به جای غم و رنج داد آوریم. برآساید از ما زمانی جهان، نباید که مرگ آید از ناگهان. دو بحر از جهان زیر پای من است، به ایران و توران سرای من است. نگه کن که چندین ز گنداوران، بیارند هر سال باج گران. گمان میکنم تا اینجا بس کنیم افشین گرامی، دنباله سخن را بگذاریم برای نشست آینده که من با نیروی بهتری بتوانم این بخش رو گزارش کنم. بسیار عالی، منتظر برنامه بعد هستیم. مشتاقانه و ممنون از وقتی که گذاشتین. سپاسگزارم. من سپاسگزاری میکنم از تو و از همه یاران جوان که پای سخن این پیر می نشینید و پوزش خواهی میکنم از اینکه گاهی خب خستگی در من بسیار است، ولی نیرو از شما جوانان می‌ستانم، جوان میشوم. سپاسگزارم. نه واقعا ما که استفاده میکنیم خستم نمیشیم از صحبت‌های شما و مطمئنم جوانان زیادی هم مثل من هستن در داخل ایران که اینجوری فکر میکنن. تا دیداری بعد، بدرود. بدرود.